خب چجوری یه مایکروسافت کار حرفه‌ای بشیم تو حوزه شبکه و زیر ساخت؟ من فرض رو بر این میگیرم که شما قبلا مسیر راه تبدیل شدن به یک متخصص شبکه رو یاد گرفتید و الان علاقه‌مند شدید به حوزه مایکروسافت و میخواید تو گرایش مایکروسافت پیشرفت بکنید. بنابراین راجع به خودم توضیح نمیدم، راجع به که چنل رو سابسکرایب کنید، لایک کنید یا کانال صفحه اینستاگرام رو فالو کنید توضیحی نمیدم و پیش‌فرض رو میگیرم که شما من رو میشناسید و توضیحات اضافه‌ای نمیدم. امروز میخوایم راجع به این صحبت کنیم که شما چجوری میتونید یک فوق تخصص مایکروسافتی بشید. در وهله اول همینجا بگم که سازمان‌های خیلی کمی هستند که به عنوان یک متخصص فوق حرفه‌ای مایکروسافت شما رو بخوان استخدام کنن، ولی چنین فردی حقوق بسیار بالاتری نسبت به افراد عادی کارشناس حوزه مایکروسافت خواهد داشت. بریم ببینیم که یک مایکروسافت کار فوق حرفه‌ای چه چیزهایی رو بلد هست که افراد عادی که در دوره‌های معمول شبکه‌های مایکروسافت شرکت می‌کنن اونها رو به این کیفیت بلد نیستن. پس شروع می‌کنیم با نقشه راه یادگیری تخصص‌های شبکه مایکروسافت. خب بریم توی اسلایدمون و ببینیم که چه تخصصهایی در حوزه مایکروسافت وجود داره. وقتی که راجع به این صحبت می‌کنیم که می‌خواید تخصص مایکروسافت به دست بیارید، توی رودمپ نقشه راه یادگیری شبکه توضیح دادیم که یادگیری دوره‌ای MCSA ویندوز کلاینت برای یادگیری ویندوز کلاینت به صورت درست و درمون و یادگیری دوره آموزشی MCSA ویندوز سرور الزامی هست. خب شما مدیریت شبکه‌های مایکروسافت و سرویس‌هاش رو اینجا یاد می‌گیرید. نصب، راه‌اندازی، پیاده‌سازی، تا حدی هم نگهداری رو یاد می‌گیرید. اینا که جزء بدیهیات هست. اما من همیشه گفتم و خیلی هم فحش خوردم که گفتم دوره MCSE در ایران کاربرد نداره. ببینید منظور از اینکه کاربرد نداره رو من باید بیشتر براتون توضیح بدم. منظور این که وقتی که شما دوره MCSA رو یاد گرفتید به عنوان یک مدیر شبکه باید حداقل 3 تا 5 سال توی محیط هایی که چنین شرایطی وجود داره و شبکه های مایکروسافتی بزرگ متوسط وجود دارن فعالیت کرده باشید تا به این درک و فهم برسید که توسعه دادن و دیزاین کردن شبکه های بزرگ به چه شکل انجام میشه و بعد بیاید دوره MCSE رو یاد بگیرید. اوکی؟ یعنی شما منظور من این هستش که 0 نباید برید سمت LCSE. شما باید وارد کار بشید و بعد بیاد. کسی که همون ابتدایی کار میره دوره MCSE رو یاد میگیره، MCSA به دردش میخوره، ولی آخرای دوره MCSE به نکش میفته. به قول این سربازا میگن آخر خدمتی، چون میبینید چیزهایی که دارید یاد میگیرید و براتون تدریس میشه بلا استفاده میمونه تو کار. ولی وقتی میخواد یک مایکروسافت کار فوق حرفه‌ای بشید، بعد از اینکه MCSA رو یاد گرفتید میرید سمت MCSE. دیزاین کردن شبکه‌های مایکروسافت رو یاد میگیرید، طراحیش رو یاد میگیرید، ترابل شوتینگش رو یاد میگیرید، توسعه‌اش رو یاد میگیرید و خیلی از موارد دیگه. یعنی فاز مهندسی شبکه‌های مایکروسافت رو برمی‌دارید. اوکی، پس این یکی از گرایش‌ها. مایکروسافت سرویس های مختلفی داره که قلب تپنده اونها توی دوره های MCSE و MCSA تدریس میشه. سرویسی هست به نام اکسچنج سرور. شما به عنوان یک متخصص شبکه های مایکروسافت ایمیل سرور مایکروسافت رو باید بشناسید. دنیایی از اطلاعات از داخل اکسچنج سرور. ما میتونیم یک نفر رو در ایران داشته باشیم، در دنیا داشته باشیم که فقط فوق تخصص اکسچنج سرور باشه. اینقدر بزرگ هست این محصول. اوکی؟ به زبان ساده ایمیل سرور مایکروسافت هست، اما نمیشه اینجا زیاد بازش کرد در اون حد. فقط در این حد بهتون بگم که ما ایمیل سرور داریم که 20 مگابایت و ایمیل رو میگیره، ایمیل رو میفرسته، و اکسچنج سرور رو داریم که تو سازمان های شما عملا میتونه یک نقش یک اتوماسیون اداری رو برای شما هم ایفا کنه و خیلی سرویس بزرگ و دوست داشتنی هست. پس یکی از تخصص‌های دیگه حوزه مایکروسافت یادگیری اکسچنج سرور هست. محصول دیگه‌ای که من 100% توصیه میکنم توی حوزه شبکه یاد بگیرید، ادمینستریشنش یاد بگیرید، یعنی مدیریتش یاد بگیرید. برنامه‌نویسی یا دیولپمنتش رو نمیخواد یاد بگیرید. این روزها حدوداً، حالا این روزها نگیم، چون بچه های شبکه کار اکثرا با مفاهیم دیتابیس و برنامه‌نویسی غریبه هستن و میترسن ازش، سمتش نمیان. اما من به شدت توصیه میکنم کسی که میخواد مایکروسافت کار حرفه‌ای بشه حتما SQL Server DBA رو یاد بگیره، Database Administration.
خب خیلی به کمکتون میاد. محصولات زیادی از شرکت مایکروسافت هستن که دیتابیس و بانک اطلاعاتیشون اسکیول سرور هست و شما نمیخواد برنامه‌نویسیش یاد بگیرید، در حد اینکه بدونید چجوری مدیریتش کنید، بکاپ گیری، رپلیکیشنش، ریداندنسیش، کلاسترینگش و چیزهای دیگه‌اش رو در فاز مدیریت بانک اطلاعاتی باید یاد بگیرید. من یادم میاد سال 88 یک خبرگزاری مسئول امنیتش بودم و اسکیول سرور رو اونجا به صورت در واقع دیستریبیوتد یا توزیع شده داشتیم. چجوری بودش؟ یک مثلا خبرنگارا می اومدن توی شعبه خبرگزاری فایلاشون رو، دیتاشون رو وارد دیتابیس رو می‌کردن. این دیتابیس اصطلاحاً رپلیکیت میشد یا دیتاش رو با یک اسکیول سرور توی یک دیتا سنتر دیگه یک پارچه میکرد. خیلی طراحی زیباییه که این طراحی توی سازمان بزرگ پیاده سازی میشه و شما میتونید با این دیدگاه که شما یک ادمین مایکروسافتی خوب هستید خودتون رو با اسکیول سرور یه ذره بکنید از ادمینای دیگه. اوکی، پس یکی دیگه از تخصص‌هایی که تو حوزه مایکروسافت میتونید یاد بگیرید و خیلی بهتون کمک میکنه اسکیول سرور DBA هست. دقت کنید، دیتابیس ادمنستریشن. نمیخوام دیتابیس دیولپر رو بهتون بگم که برنامه‌نویسی است. اما یک محصول جذاب و دوست داشتنی داره مایکروسافت به نام شیرپوینت سرور. شیرپوینت چی هستش؟ شیرپوینت در واقع میتونیم بگیم یک جور پورتال سازمانی مایکروسافته. یک وب سرویسی هست، وب اپلیکیشنی هست که شما میتونید هم به عنوان یک وبسایت در اون سازمانی ازش استفاده کنید، هم به عنوان پورتال میتونید استفاده کنید، هم میتونید براش برنامه نویسی بکنید و اپلیکیشن بنویسید و به زبان ساده تر کسی که ادمنستریشن مایکروسافت رو میخواد انجام بده، مدیر شبکه‌های مایکروسافت باشه، میتونه داخلش ورک فلوها یا در واقع چی میگم بهش ورک فلو فارسی، گردش کارها رو داخل این سامانه پیاده سازی بکنه و به خاطر همین خیلی محبوب هستش شیرپوینت. خود شیرپوینت بانک اطلاعاتیش دیتابیسش اسکیول سرور. اوکی، این از این، یعنی اینا رو میتونید به هم ربط بدید. شیرپوینت بچه من از سال 2006 با شیرپوینت کار کردم و اولین نفری بودم که شیرپوینت رو فارسی کردم و حالا بگذاریم که چه جوری می اومدیم با ویژوال استودیو DLLاشو باز می‌کردیم و لنگویج عربی کشو فارسی می‌کردیم با هزار جور طرف، ولی نرم افزار بسیار سنگینی هست. توصیه میکنم اگر قرار تو لول شیرپوینت سرور وارد بشید بیشتر تو بحث ورک فلوهاش وارد بشید، تو بحث دیولپمنتش وارد نشید. تو ایران شرکت هایی هستن که تخصصی کار شیرپوینت انجام میدن فقط برای سازمان بزرگ، هرچند درست و درمون نمیتونن انجام بدن. چرا؟ چون نمیتونن با دیتابیس های شیرپوینت درست کار بکنن و باعث میشن معمولا سرورهای سنگینی ازش بیرون بیاد. شیرپوینت هم جزو تخصصایی هست که میتونید جزو فوق تخصصهای مایکروسافت خودتون در واقع قرار بدید. یه ابزاری هم هست به نام شیرپوینت دیزاینر، با اون میتونید ورک فلو درست بکنید و این هم یکی دیگه از ابزارهایی هست که باعث میشه شما تو حوزه مایکروسافت گسترده‌تر فکر بکنید و دیدتون بالاتر بره. یک ببینم چی دیگه داریم. ما یک پکیجی داریم به نام سیستم سنتر. مایکروسافت یک مجموعه ابزاری داره به نام سیستم سنتر که برای هر کدوم از کارها محصول خاص خودش داره. مثلا برای مانیتورینگ شبکه سیستم سنتر اپریشنز منیجر رو داره. خب که برای مثل نرم افزاری مثل زابیکس و نرم افزار اوپی منیجر و نرم افزار پی آر تی جی، اینا همشون چیزی مثل سیستم سنتر اپریشن منیجر مایکروسافت. هرچند دیر تو بازار مانیتورینگ وارد شد ولی ابزار خوبی است. من ابزار سیستم سنتر اپریشن منیجر رو توی شرکت سابکو پیاده سازی کردم. سابکو خدمات طراحی و دیزاین ایران خودرو. فکر کنید ایران خودرو چیه که اونجا دیزاینش رو انجام میدن. حالا بگذاریم. و ابزار دیگه ای داره که خیلی اون یکی ابزار سیستم سنتر از همشون محبوب تره و تو خیلی از سازمان بزرگ استفاده میشه به نام سیستم سنتر کانفیگوریشن منیجر یا SCCM. SCCM خیلی ابزار کاربردیه. از آپدیت منیجر مایکروسافت میتونه باشه، یعنی WCS مایکروسافت میتونه باشه، میتونه کانفیگوریشن منیجر باشه برای نصب نرم افزارها، نصب ویندوز، نصب سرور، خیلی خیلی چیزهای دیگه، پالیسیا، همه رو میتونه مدیریت کنه سیستم سنتر کانفیگوریشن منیجر. پس SCCM و اسکام معروف ترین اینا هستن. حالا مایکروسافت برای سرویس های دیگهش مثلا ماشین های مجازی یا هایپر ریچ سیستم سنتر ویرچوال ماشین منیجرش رو داره و برای چیزهای دیگه، ولی به صورت کلی شما سیستم سنتر کانفیگوریشن منیجر و سیستم سنتر اپریشن منیجر رو خوب بلد باشید، این در واقع پکیج خیلی به کارتون میاد. یه نکته ای رو هم بگم بچه، بعضی از سازمان ها هستن چه تو ایران چه خارج ایران، خب
اینا الزام به استفاده از محصولات مایکروسافت دارن. یعنی تو میدونی که میتونید یک در واقع مثلا پورتال براشون بنویسی، ولی الزامه که باید شیرپوینت استفاده کنن که یک پارچگی بین محصولات مایکروسافت وجود داشته باشه و اونجاست که یک ادمین حرفه‌ای مایکروسافت اینها رو با هم میتونه یک پارچه بکنه و مزیت رقابتی مایکروسافت همینه. یک ابزاری رو من یادم رفت اینجا بنویسم، نمیدونم هم چرا یادم رفت، شاید بعضی از ابزارا هم یادم رفت چون من فعل بداه اینا نوشتم. یه ابزاری هست این روزا شما به اسم اسکایپ سرور میشناسیدش. یکم قبلتر اسمش لینک سرور بود و سال 2005 اسمش LCS بود، مایکروسافت لایو کامیونیکیشن سرور بود. بعد شد مایکروسافت چی بود خدایا، کامیونیکیشن سرور بودش. و این برای چی هسته؟ شما میتونید ویدیو کنفرانس سازمانی ایجاد بکنید باهاش، وایپ ایجاد بکنید باهاش و در واقع چت درون سازمانی ایجاد بکنید که اون هم نرم افزار محبوبی هستش و میتونه به پک مایکروسافتیتون خیلی کمک کنه. مخصوصا سازمان‌ها دوست دارن این جنگولک بازی‌ها رو معمولا، ولی نرم افزار حرفه‌ای هست. انصافا اگر زیرساخت مناسبی داشته باشید میتونه خیلی از جایگزین خیلی از سخت افزارهایی بشه که برای ویدیو کنفرانس استفاده میشه. یه خاطرم راجع بهش بگم. من اولین بار سال 2006 همون بحبوحه‌ای که درگیر شیرپوینت هم بودم تونستم در واقع آفیس کامیونیکیشن سرور، اون موقع اسمش آفیس کامیونیکیشن سرور بود، خدا بخواد مایکروسافت محصولاتشو زار تا زور اسمشو عوض میکنه. اول بود لایو کامیونیکیشن سرور، بعد شد آفیس کامیونیکیشن سرور، بعد شد یه مدت لینک سرور، الان هم اسکایپ سرور. مکانیزم کارش همونیه که از سال 2007 بوده، تغییر زیادی نکرده. این وقتی تو سایت من اولین بار که آفیس کامیونیکیشن سرور اومدم نصبش بکنم، به جرئت میگم، کسی نمیتونه ادعا کنه این رو، به جرئت میگم اولین نفری بودم که در ایران آفیس کامیونیکیشن سرور راه اندازی کردم و توی سایت مایکروسافت نوشته بود There is no guide available for this product، یعنی هیچ در واقع راهنمایی برای این محصول وجود نداره و من تیکه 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 میرفتم پرینت میگرفتم منوال های مختلف جای مختلف تا اینو پیاده سازی بکنم. بعد از اینکه پیاده سازی کرد، همونطوری که شیرپوینت رو فارسی کردم، اولین نفری بودم که در ایران اومدم در واقع آفیس کامیونیکیشن سرور رو فارسی کردم و اولین نفری بودم که این رو به صورت پایلوت رفتم تو بانک ملت پیاده سازی کردم، چون کسی تو ایران پیاده سازی نکرده بود چنین چیزی رو. بعد از اون دیگه پاره پوره شد این قضیه دیگه، هر کسی از راه رسیدش شیرپوینت و اسکیول سرور و سیستم سنتر دیگه. وقتی یه چیزی ساده میشه همه میریزن داخلش، ولی خدا رو شکر افتخار میکنم که اولین ها بودم و اسنادش هم موجوده. چه سالی چه کارایی کردی. پس الان اسکایپ سرور یادگیریش آپشن خیلی خوب میشه، سازمان‌ها هم اینو دوست دارن. حالا فکر کن همه اینها رو بتونی یک پارچه کنی. خب شما الان میتوانید سرویس های مایکروسافتی رو پیاده سازی بکنید، خب، و تا حدی هم رفع اشکالش بکنید، ولی تو هر کدوم از این قسمت ها، تو هر کدوم از این تخصص ها یک سری ریزگرایش هست که دیگه خیلی خاصتون میکنه بچه‌ها. توی ویندوز سرور شما سرویس IIS یا وب سرور مایکروسافت رو دارید که خودش دنیای بحث داره بچه‌ها. IIS خودش خداوندگار اطلاعاته. اکسچنج سرور که ایمیل سرور هست وابسته به IIS هست برای دسترسی از طریق وب. SQL سرور خودش میتواند وابسته به IIS باشد اگر بخوایم با وب کار بکنیم. شیرپوینت سرور کلا ماهیتش IISه چون روی وب میاد بالا. سیستم سنتر تا حدی، اسکایپ سرور، لینک سرور قطعا روی بحث وب و IIS کار میکنن. یعنی همه اینا یک وابستگی خاص به وب سروری به نام IIS دارن و همه اینها یک وجه اشتراکی دارن غیر از اسکیول سرور که حالا خیلی کمتر، ولی اکسچنج و شیرپوینت و سیستم سنتر و اسکایپ و اینا ویندوز سرور به یک ماهیت خیلی وابستگی دارن غیر از IIS، ماهیتی به نام اکتیو دایرکتوری. خب این دو تا تخصص، یکی اکتیو دایرکتوری یکی IIS وب سرور، از اون چیزایی هست که خاصه، هر کسی تو ایران سمتش نمیره و شاید انگشته یه دستم نمیتونم بگم، شاید 2-3 نفر تو ایران باشن که واقعا تو این قضیه حرفه‌ای رفتن و من خودم به شخصه خیلی لذت بردم از پول درآوردن از تخصص اکتیو دایرکتوری و از تخصص وب سرور و IIS. بچه‌ها خیلی دنیای بزرگی اکتیو دایرکتوری. اصلا فکر نکنید 4 تا یوزر درست میکنید، 4 تا پالیسی میدید، یه رپلیکیشن ایجاد میکنید، یه رفع اشکال معمولی میکنید. نه، وقتی راجع به اکتیو دایرکتوری و ریز شدن توی جزئیات این در واقع صحبت میکنیم، راجع به پروتکل LDAP میفهمیم که چی هست، راجع به اسکیماها میفهمیم چی هست، راجع به اینکه مثلا یه مفهومی توی پیجم گفته بودم تامستون لایف تایم، تا ندونید اینها رو تو اکتیو دایرکتوری نمیتونید
باش کار بکنید و اینجا قدرت شماست. یه سازمانی با 10,000 تا کلاینت، با 2,000 تا کلاینت، با 1000 تا سرور، خب اکتیو دایرکتوریش به مشکل میخوره و هیچ کس نمیتونه حلش بکنه جز شما. با تماس میگیرن، میگی چقدر میگیرم، دیگه دست شماست. من آخرین بار ترابل شوتینگ اکتیو دایرکتوریم رو برای سازمان زمین شناسی و اکتشافات مدنی ایران انجام دادم و 3 تا سکه بهار آزادی گرفتم برای اینکه 6 ساعت کار بکنم اونجا برای رفع اشکال بکنم. باز یک پروسه اکتیو دایرکتوری ترابل شوتینگ دیگه برای بانک تات داشتم که الان بانک آینده است، اونجا هم یه دونه سکه گرفتم. خب البته الان سکه خب قیمتش متفاوته ولی دارم اینو میگم، یعنی انقدر متفاوت هست سطح درآمدش و کسی نمیتونه اون کار انجام بده جز شما که اون تخصصه. جایی که خاص تر میشید میتونید درخواست مالی بیشتری داشته باشید، جایی که عمومی تر میشید نمیتونید، قدرت مانور ندارید چون جایگزین میشید. و وب سرور آی‌آی‌اس، وب سرور آی‌آی‌اس خودش دنیایی بحث داره بچه. وای وای وای، یه کتاب 1500 صفحه‌ای داره واقعا آی‌آی‌اس، از برنامه‌نویسی آی‌آی‌اس گرفته تا کار کردن با آی‌آی‌اس. ولی یکی از نونسازترین چیزها در آی‌آی‌اس، چون بدون خوردن به مشکل هم میشه ازش پول در آورد، بحث آی‌آی‌اس وب سرور پرفورمنس تیونینگ. این کلید واژه پرفورمنس تیونینگ رو داشته باشه، یعنی بالا بردن کارایی. تو خیلی از سرویس‌ها این دیگه ته تخصصه، یعنی شما انقدر درک عمیق راجع به اون سرویس، راجع به بهینه‌سازیش صحبت می‌کنید. من خیلی اوقات رفتم سازمان‌هایی که وب سرورهاشون به مشکل خورده بوده و کند شده بوده و فقط پول گرفتم که برم اون کندی رو برطرف بکنم و هیچ کس جز من نمیتونست اون کارو انجام بده. خیلی عده معدودی هستن که یک آی‌آی‌اس خوب بشناسن، دو بتونن رفع اشکالش بکنن. خب نمونه این کاری که برای آی‌آی‌اس وب سرور آخرین کاری که انجام دادم برای سازمان راهداری و حمل نقل جاده‌ای ایران بودش که واقعا یه مشکل حادی توی آی‌آی‌اسشون خورده بودن و در واقع اون سرور فرانت اندشون که بدون شبکه وصل میشد به شدت کند میشد، هیچی هم روش جز آی‌آی‌اس نبود. حالا بماند که چه اتفاقی افتاده، چجوری حل شد، ولی اون هم از این. پس 2 تا تخصص و فوق تخصص، هر کدوم از اینها بچا برای خودشون کتاب دارن، هر کدوم از اینها برای خودشون لابراتوار دارن و هر کدوم از اینها نیاز دارن که شما درگیر بشید و به خطاهاش بخورید. خود اکتیو دایرکتوری یک کتاب داره به نام اکتیو دایرکتوری ترابل شوتینگ. خود وب سرور آی‌آی‌اس یه دونه کتاب داریم به نام آی‌آی‌اس وب سرور برای انتشارات مایکروسافت هست. یه دونه کتاب جدا داریم به نام آی‌آی‌اس پرفورمنس تیونینگ و چیزهای دیگه. حالا خود وب سرور آی‌آی‌اس یه تخصص دیگه، گرایش دیگه داره که اونم لذت بخش سکیور کردنش یا امن سازیش هست که حالا بعداً راجع به امنیتش کلا یه دنیای دیگه‌ای هست. خب غیر از ایران، برای دوستانی که خارج از ایرانن، چون الان هم در واقع من هم تجربه ایران رو دارم هم تجربه ایرانی دارم، بچه‌هایی که خارج از ایران دارن این ویدیو رو میبینن، بچه‌ها اژور و آفیس 365 اینها جزء الزامات شما برای مهاجرت هست بدون تعارف. یعنی تمام نه، چرا حالا صرف اکثر سازمان‌های دنیا دارن اجبار میشن به سمت رفتن به سرویس‌های کلاود اژور و آفیس 365. دیگه کمتر جای میبینید آفیس بیان نصب کنن توی یک مجموعه‌ای، همه میگن برو از کلاود استفاده کن. توی ایران نه، چون اصلا زیر ساختش مال این حرفا نیستش. خب ولی شما اگر میخواید یک فوق تخصص بشید، در کنار MCSA و MCSE اژور و آفیس 365 رو داشته باشید. یعنی همه اینا کنار، خارج از ایران که میرید MCSA رو یاد گرفتید، اژور و آفیس 365 حتما کنارش داشته باشید. اوکی، من اینو به عنوان فوق تخصص نباید می آوردم، به عنوان گرایش باید میگفتم. فقط ته ذهنتون باشه که به این شکل هستش. الان شرکت‌ها ترجیح میدن که سرورهاشون توی کلاود باشه. خب یه قانون توی امنیت هست به نام قانون دلیگیشن یا تفکیک وظایف، میگه مسئولیت این سرورها رو میسپرم به مایکروسافت دیگه، پرید خسارت میگیرم، اینجوریه. اوکی. خب اما یک تخصص دیگه که تخصص بسیار زیبایی است، معمولا در هر حوزه‌ای در شبکه وجود داره، در مایکروسافت هم وجود داره، به نام سکیورینگ سرویسز یا امن سازی سرویس های مایکروسافت. امنیت ویندوز سرور، امنیت اکسچنج سرور، امنیت اسکیول سرور، امنیت شیرپوینت، امنیت سیستم سنتر، امنیت اکتیو دایرکتوری، امنیت وب سرور آی‌آی‌اس، امنیت سیستم عامل. خب کلید واژش هاردنینگه، یعنی شما به عنوان هاردنینگ یک سرویسی میری جای. توی لینوکس هم همین هستش، این هم پول سازه. قبلا توی ویندوز سرور 2003 ما یک کورس تخصصی امنیت داشتیم، یعنی گرایش مایکروسافت برای دوراش مشخص میگه. مثلا میگفت MCSE Security، مثلا من خودم MCSE Security داشتم. MCSE داشتش برای Exchange Server، میگفتن MCSE Messaging. خب MCSE Messaging برای Exchange Server بود.
خب به این شکل هر کدوم از اینا یک سرتیفیکیتی برای خودش. الان سالاست که حوض شد. من یک کتاب دارم، اصلا کتابای تخصصی، یه لحظه ببینم همینجا تو کتابخونه‌مه. بذار این کتابی که میبینید، خب این کتاب، من بیارم جلوتر ببینم شما، کتاب در واقع MCSE Security 2003 هست که گرایش تخصصی امنیت شبکه‌های مایکروسافت. خواستم بگم یعنی در این حد مهم هستش. اینها فوق تخصص‌ها و گرایش‌های مایکروسافتی هستن. دیگه ببینیم چی داریم راجعش صحبت کنیم. دو تا تخصصی که نمیتونم بگم تخصصن، یعنی از اون چیزایی که شما باهاش خیلی لذت خواهید برد. یکی ابزارهای سیس اینترنالز هست. سیس اینترنالز توسط یک چیز متخصص روسی اومد یک سری ابزار طراحی شد. این ابزارها کارشون دل و روده ویندوز رو در آوردنه، دل و روده ویندوز و سرویساشو در آوردنه. یادگیری سیس اینترنالز از شما یک آدم عجیب و غریب میسازه در ویندوز. آدم عجیب و غریب میسازه در ویندوز. راجع به سیس اینترنالز میتونم یک کورس کامل صحبت بکنم، انقدر دنیای بزرگ است و کتاب خاص خودشو داره سیس اینترنالز، این مجموعه ابزار. و در نهایت یک ادمین حرفه‌ای، یک متخصص حرفه‌ای مایکروسافت بچ اسکریپتینگ رو بلده. بش نه، بش برای لینوکس هست. بچ یعنی هم با دستورات ویندوز بتونی اسکریپت درست بکنی. پاورشل و پاورشل، حالا پاورشل هم جزء این چیزایی هست که میتونید باش اسکریپت بنویسید و دونستنش خیلی به شما کمک میکنه. این کلیات و پکیج یک فوق تخصص مایکروسافت هست که میتونه باهاش حرف بزنه. اوکی؟ امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. هر سوالی بود تو قسمت کامنت بپرسید، من در خدمتتون هستم و فراموش نکنید که من رو حمایت کنید. هر 1000 تا فالووری که اضافه بشه یک رودمپ تخصصی اینجوری بهتون میگم تا بتونید آینده بهتری برای خودتون داشته باشید. یا علی، خدا نگهدار.